درود. ببین بازار مالی چیزی نیستش که یاد دادنش یه راستای مستقیم باشه. بازار مالی مثل یک تار عنکبوت میمونه که همه چیز به هم متصله. دیدی اون شبکه بلاک چینو که همه چی به هم وصله؟ بازار مالی هم همینطوره. باید درکت از خیلی چیزا باشه و فقط خود ترید کردن نیستش، باید مدیریت سرمایه بلد باشی، باید تاریخچه ارزا رو تست بگیری، هر ارز با هر ارزی فرق میکنه، حجم نقدینگیشون مهمه و فقط تو کریپتو نباید باشی. ببین هر گروه مالی مثل یه خانواده میمونه، وقتی بیت کوین بریزه اکثریت آلت کوین ها هم باش میان پایین، وقتی هم بره بالا اکثریت آلت کوین ها هم معمولا باش میرن بالا. خب پس تو باید اگه هدفت اینه که اسپات خرید کنی تو چندین رشته پخش باشی که هیچ وقت توی یه مورد ریسک نکنی و ضرردهی نداشته باشی. ولی اگه میخوای فیوچرز کار کنی یا بازارهای مثل فارکس که اهرمی کار کنی، باید اول خیلی در مورد بازار مالی بدونی، مدیریت سرمایه داشته باشی و کلاً سرمایه اضطراری مثلا 1-2 ماه تو بعد بیشتر نباید بذاری. یعنی اندازه 2 ماه کاریت 2 ماه خرجت، یعنی اندازه 2 ماه خرجت نباید بیشتر تو فیوچرز از دست بدی. برای اوایل مخصوصا بعضیا میبینی مثلا خونه‌شون رو میفروشن میان تو فارکس یا بازار مالی و اینا، این کار کلا اشتباهه. کلا باید مدیریت سرمایه و مدیریت ریسک رو داشت و ترید کردن خودش یه اصولی داره که حدوداً 1-2 سال شاید طول بکشه، حداقل در کمترین زمان ممکنش 1 ساله، ولی خب به طور میانگین حتی 2 تا 4 سال طول میکشه. خیلی ها حتی بعد 10 سال هم به نتیجه نمیرسن، بعد میگن بازار مالی کلاهبرداریه برای خالی کردن جیب و این چیزا، چون مدیریت سرمایه رو ندارن و کلا میخوان قمارگونه بیان. ببین وقتی میای میگی من اینا کی هستی، میان میگن من 5 میلیون بیشتر ندارم، یا میشه 50 میلیون یا صفر میشه. این افراد قماربازن در اصل و کلا شکست میخورن. اینا که میگن خب $100 که مدیریت سرمایه نمیخواد، نمیشه $200 مدیریت سرمایه نمیخواد، اینا قماربازن کلا و کلا تو بازارها ضرر میکنن. نیان بهتره همونو پس انداز کنن، حداقل بعدن یه چیزی میشه، ولی اینطوری هیچی نمیشه. شاید شانس یکی 2 نفر چیزی ازشون در بیاد، ولی اکثریت میباخن. کلا سود اصلی و کارگزارها، صرافی‌ها و دولت آمریکا میکنه که نرخ بهره‌اش رو داره و قدرت اقتصادی دنیا رو داره. وگرنه تو با حجم سرمایه کم اگه بخوای ترید کنی پیشنهاد نمیشه. اول کار هر کس پله پله میاد بالا، تست میگیره، استراتژی برای خودش میسازه، بعد ورود میکنه. خب تو این ویدیو میخوام برات یه تاریخچه از بازار مالی رو بیارم با هم بررسی کنیم. بریم سراغ ویدیو. خب قبل هر چیز من ورود میکنم به تریدینگ ویو و میخوام یه تاریخچه از بازار مالی رو براتون مثال بزنم که دستتون بیاد یه مقدار. من میرم روی چارت طلا. طلا یه بازاریه که قدمت خیلی زیادی داره. من میخوام مثال آموزشی رو طلا بزنم. کلا حوزم تو طلا نیست، ولی خب یه چیزیه که آموزشش واقعا یاددهی رو خیلی بهتر میکنه. میخوام تو چارت هفتگی نگاه کنیم طلا رو. ببین سال 1971 طلا هر اونسش $35 بود و رفت تا $180 حدوداً، 185 تا $185، 430% حدوداً افزایش داشته. خب و این موضوع خیلی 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 مهمه. چرا؟ ببین قبلا تو سال 1970 آمریکا میگفت من پشتوانه پولم طلاه، ولی از سال 1970 به این ور دیگه آمریکا گفت من پشتوانه پولم طلا نیست و کلا بعد از اون هیچ کشوری پولش پشتوانه اندازه خودش رو نداره. بعضیا میگن خب پشتوانه دلار آمریکا طلاه. نه، پشتوانه ارز هر کشوری سیاست های اون کشوره.
اصلا پشتوانه کاملش یه ارزی نیست، یا طلا یا دلار یا چیزی، کلا پشتوانه زیادی نداره، شاید 10% ارزش هم پشتوانه نداشته باشه. این یه موضوعی که باید بهش دقت کنید. و میخوام ماجراشو بگم که چی شد این تصمیمو گرفتم. ببین باید اول بریم خیلی خیلی قبلتر، سال 1944 که تو چارت نیستش. تو این سال بعد جنگ جهانی دوم آمریکا قوی ترین قدرت اقتصادی بود و زور همینشو داشت. همه کشورهای دنیا اومدن آمریکا گفتن خب تو قوی، بیا ارز تو بشه ارز واحد برای معامله همه چیز، مثل طلا، مثل ارز بقیه کشورها، و ارزت هم حالا پشتوانه داره دیگه، طلا. و آمریکا همیشه سعی میکرد قیمت طلا و $35 هر اونس نگه داره. ولی خب کشورهای دیگه اومدن، کشوران بانک ها می اومدن، خب دلار دارن دیگه، مردم پولشون رو میذارن تو بانک، اینو وام میدن، یه درصدی بهره روش میکشن و تا 9 بار اقدام میکنن به تورمزایی. یعنی یه پولی میاد توش، مثلا $100 میاد توی بانک $90 وام میده. این $90 وقتی وام میده توی بانک خودشه دیگه، طرف میاد میچرخه میره یه بانک دیگه، مثلا اون $90 دیگه 90% رو وام میده به یکی دیگه، یه بانک دیگه مثلا، و اندازه پولی که تو بانک 9% بانک پول داره. خیلی از بانک ها حتی منفی هن که میان منحل میشن. و نکته مهمیه، پس بانک جای سیفی نیستش. کلا پشتوانه پول چیه؟ پشتوانه پول رو دولت تعیین میکنه. چرا؟ ببین سال 1970 یه اتفاق خاصی افتاد که این اتفاق افتاد. چه اتفاق؟ اینطوری آمریکا باید طلا رو با دلار قیمتش رو ثابت نگه می‌داشت. بانک ها هم می اومدن تورمزایی برای دلار میکردن، چون که می اومدن وام زیاد میدادن و عملاً از هیچ می اومدن سود درست میکردن برای خودشون. آمریکا دید داره ضرر میکنه و توی جنگ ویتنام هم بود، پول نیاز داشت، شکار کرد، اومد گفت خب منم پشتوانه طلا رو برمیدارم. چی شد؟ و پول چاپ کردن، پولم چاپ کرد و طلا رفت بالا تو این قسمت ها. بقیه کشورها گفتن خب ارزش دلار که داره کم میشه، پس ما بیایم طلا بخریم، ما پشتوانه پولمون رو طلا بخریم. کشورهای دنیا هم حدودا این قسمت ها اومدن طلا خریدن. این قسمت ها که طلا خریدن یعنی سال 1975 حدودا، آمریکا دید داره پولش خیلی به ارزش میشه. خب چه کار کنن چه کار نکنن؟ یه چیزی آورد به نام، قبلا هم داشته شما، یعنی الان بیشترش کرد، نرخ بهره. نرخ بهره رو برد خیلی بالا. نرخ بهره رو برد بالا و مردم گفتن خب ما پولمونو، طلا که خیلی سود کرد، میگه باید سیو سود کنیم، بفروشیم بذاریم برای نرخ بهره آمریکا. نرخ بهره رو آموزش رو گذاشتم میذارمش بالا. میاد میگه خب من برای آبادانی کشورم میخوام از شما پول بگیرم، در ازاش سود بهتون میدم، حالا 10 سال دیگه، 20 سال دیگه، 1 سال دیگه، سررسید داره هر نرخ بهره اوراقش. اون نرخه یه اوراقی داره که سررسید داره. خلاص اینجا افراد که خیلی سود کرده بودن میان پولشون رو میذارن تو بانک. آمریکا هم چاپ نمیکنه، تو بانک نه، تو اوراق قرضه. نکتهش اینه بانک ها میتونن ورشکست بشن، ولی اگه اوراق قرض ورشکست بشه عملا پول اون مملکت نابود شده. پس سیف بودن، امنیتی تر بودن اوراق قرضه خیلی خیلی بالاتر اینه که پول تو بانک باشه. همه کشورها اوراق قرضه دارن که نرخ بهرهشون اونو تعیین میکنه. هرچی نرخ بهره بالاتر باشه یعنی مردم سود بیشتری بگیرن و اون دولت هم پول چاپ نکنه، مثل این موقع داخل آمریکا ارزش اون پول میره بالا.
ارزش اون پولی که میره بالا، قیمت طلا هم ریزش میکنه و حدوداً تو این تاریخ نزدیک 44% ریزش میکنه. کسی نمیدونه چرا ریزش میکنه، چون مال خیلی وقته، ولی باید تاریخچه اینا رو بدونی، باید خودتو تو اون سالا تصور کنی، اخبار اون موقع بشینی بخونی، ببین چطوری بوده که این اتفاق افتاده. فکر کن به مدت از سال 1975 تا 1976 یک سال، این وسط ها حدوداً مردم گفتن خب ما بریم شورت باز کنیم تو معاملات فارکس تا سود کنیم و سود هم میکرد. این میشه استراتژیشون. بعد میگن خب این استراتژی همیشه کار میکنه. توی این نقطه، حالا این مثال کوتاهی بود، بعدا مثال بهترشو میزنم. توی این نقطه طلا خیلی ریزش کرده. همه میگن خب طلا هم ریزش کرده، ما هم بریم دوباره سرمایه گذاری کنیم. اروپا هم یه دفعه میاد میگه من دیگه نمیخوام طلاهامو بفروشم. اوضاع جهانم یکم خوبه و جنگ و اینجور چیزا، هم میگم اوضاع جهانم داره بد میشه و جنگ و اینجور چیزا هم داره زیاد میشه. سال 1976 برای همین طلا میکشه بالا و بالاترین قیمتی که با خودش دید $850 بود. حدوداً 720% رفت بالا از سال 1976 تا 1980. توی 4 سال 730% طلا رفت بالا. خب یک نفر که میاد تست میکنه، مثلا 2 سال گذشته رو برای خودش تست میکنه، این موضوع رو قرار نمیده که من الان دارم طلا رو تست میکنم، فیوچرز طلا رو دارم معاملاتش رو چک میکنم، گذشتهش رو که استراتژی در بیارم آیا قبلا هم اینطوری بوده، در چه شرایطی جواب نمیده استراتژی. تو باید کلا همیشه همه احتمالات رو در نظر بگیری. بعضیا میان فارکس مثلا میگن خب دیگه طلا مثل قبل نیست و این استراتژی ها دیگه جواب نمیده و کلا بازار به درد نخوره، ولی باید بری عمق ماجرا رو ببینی، از گذشته تاریخ هم ببینی. کی فکرشو میکرد طلا 44% تو حدوداً یک سال بیاد پایین؟ خب کی فکرشو میکرد 720% بره بالا تو 4 سال؟ این نکته ها هستش که از تو یه معامله گر موفق میسازه. کلا توی هر زمینه نباید عجله کنی و بدون دانش بری داخلش. خلاص توی این قسمت ها بود که دوباره آمریکا اومد نرخ بهره‌ش رو برد بالا و پولم چاپ نمیکرد، فقط نرخ بهره میبرد بالا. تو این نقطه ها دیگه اصلا پول چاپ نمیکرد آمریکا، بر نرخ بهره فقط برد بالا. برای همین ارزش پولش پشتوانه پولش بیشتر میشد. خب چرا این کارو میکرد؟ یعنی آمریکا ضرر میکرد از جیب؟ نه. ببین وقتی ارزش پول آمریکا بالا بره، چون با همه چیز داره معامله میشه، سود زیادی میبره آمریکا. سالی هم 3% حدودا نرخ بهره داره. کلا 3% آمریکا تورم داره. فکر کن 60% مارکت کپ بازار تولید ناخالصی حدودا الان فکر کنم 107 تریلیون دلاره. آمریکا 60 تریلیون دلار بازار رو داره الان. ببین سالانه 3% تورم چه مقدار پولی رو از بدهی آمریکا کم میکنه. آمریکا بیشتر از میزان خرجش داره نرخ بهره میده. خب یعنی روز به روز بدهکارتر میشه، ولی پولش اینقدر پشتوانه داره چون بدهکارم هست، اگه بخواد بدهیش هم بده میتونه بازار رو کنترل کنه. خب 60% بازار رو داره دیگه. این موضوع رو باید در نظر داشته باشی. خب من میخوام ساده توضیح بدم برای افراد معمولی که زیاد توی بازار اطلاعی ندارن. به هر حال با عنوان یه آدم معمولی هم باشی باید اینا رو بدونی. توی سال 1980 تو این برهه که اومد 20% نرخ بهره گذاشت، اوضاع جهان هم هنوز خوب نبود. خاورمیانه مخصوصا جنگ بود. اصلا جنگ ایران عراق هم فکر کنم اینجا بود. آره این قسمت هم جنگ ایران عراق بود و سال 1980 فکر کنم 20% رفت بالا. ولی چون نرخ بهره آمریکا قدرت دلار رو زیاد میکنه، این طلا روند خودش رو ادامه میداد.
با اینکه شرایط به نفع طلاه. تو این سالا که ریزشی میشد و تو این سالها کلا خیلی از کشورها و بانک‌ها وقتی پول نیازشون میشه طلاشون میفروشن دیگه. اینجایی که خریده بودن تو این قسمت‌ها مثلا شروع فروش میکردن و خیلی از بانک‌ها و کشورها دچار مشکل مالی شدن برای خرید طلاشون، چون که تو بد موقعیتی خریدن. با این کارا آمریکا تبادل پولش رو بیشتر میکنه، ارزش پولش رو تو جامعه بین‌الملل میبره بالاتر و مردم دید بهتری به دلار پیدا میکنن در بلند مدت، چون که فکر کن الان 60% بازار دلار باشه تو همه چیز و 3% هم سالانه تورم بگیره دلار. به مرور ارزش آمریکا میره بالاتر، چون که پولش داره بیشتر تو بازار گسترش پیدا. خب شاید بگی اگه آمریکا اقتصادش ورشکسته بشه چی میشه؟ جلوتر بهش میرسه، ولی خودش ضرری نمیکنه. تا اینجا قیمت رو آورد پایین ولی دیگه نتونست کنترلش کنه و قیمت رفت بالا. تو این قسمت ها هم دوباره نرخ بهره آورد بالا، یه ذره هم شرایط جهان بهتر شد، اومد پایین دوباره. همین جنگ و صلح تو سالها و نرخ بهره بازار رو از سال 1980 تا سال 2000 نزولی نگه داشت توی همچین زاویه. یعنی به مدت 20 سال دلار کاهشی بود و تا 70% ریزش کرد. خب ببین، اگه یادت برید از پدر بزرگ مادر بزرگتون بپرسید اصلا میزان درآمد مردم به دلار و به طلا رو اون موقع مقایسه کنید. خب ارزش کار کردن کلا بالاتر بوده تو کل دنیا، یعنی شما میزان کاری که میکردید دستمزد میگرفتید بیشتر بوده. کلا فقر جهانی نسبت گذشته بیشتر شده. علم پیشرفت زیادی کرده تو متوجه این نمیشی، ولی کلا از گذشته به نسبت الان فقر جهانی خیلی بیشتر شده. خب توی این قسمت سال حدوداً 2000 سال 2001 اتفاقایی تو دنیا افتاد، برید بخونید چی شد. جنگ افغانستان، جنگ عراق با آمریکا، کلا درگیری ها خیلی زیاد شد. اون 2 ساختمون و اینجور چیزا نمیتونم بگم رفت دلار رو هم ارزش طلا رو خیلی برد بالا، چون مردم گفتن ما باید طلا رو پشتوانه پولمون قرار بدیم. آمریکا هم نیاز به پول داشت برای جنگ، ارزش پولش کم میشه و ارزش دلار طلا میره بالا. ارزش دلار میاد پایین، ارزش طلا میره بالا. به مدت 12 سال حدود 700% رفته بالا. خب توی این قسمت که میبینید اینجا بود من بهتون گفتم ببین توی سال 2008 یه اتفاق بزرگی توی بازار مالی آمریکا افتاد. بانک‌ها اینقدر وام داده بودن، مردم هم ملک خریده بودن، قیمت ملک خیلی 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 رفت بالا. وقتی حباب ملک پوکید مردم دیگه پشتوانه پولشون، خب پولی که وام گرفتن یه ملکی بوده، ارزش ملک اومد پایین. بانک هم مجبور شد ملک رو بفروشه، چون مردم پولشون رو نمیتونستن بدن، ارزش وثیقه‌شون ارزش پولی که وام گرفته بودن بیشتر بود. برای همین خونه ها مجبور شدن زیر قیمت بفروشن و یه رکود و ارزش آمریکا هم مجبور شد پول چاپ کنه و نرخ بهره‌ش رو ببره بالا. باید پول چاپ میکرد و نرخ بهره‌ش هم آورد پایین و اینجوری شد که خیلی پول چاپ کرد، ارزش پولش کم شد. این کارش باعث شد تو تمام دنیا تورم بره بالا و یک فاجعه جهانی رخ داد تو بازار مالی. مردم پول نیازشون شد. خب
به هر حال هرچی هم تو سود باشی، وقتی بیکار بشی، وقتی خونتو مصادره کنه بانک برای اینکه ارزش وثیقش کم شده، طلایی که داری میری میفروشی. به هر حال پول نیازشون شده. چون که علیرغم اینکه وضعیت دنیا بد بود، قیمت طلا اومد پایین و ارزش دلار رفت بالا در اصل. این نکتهش بود. وقتی که آمریکا دچار مشکل بشه، کل دنیا دچار مشکل اقتصادی میشن، چون که ارزش پول کشورها دلاره، خیلیاشون ارزش خیلی از چیزا به دلاره، مثل طلا و همه اموال دولت‌ها و مردم مقدارش طلا 60% بازار دلار داره. برای همینه که اکثریت چارت ها رو ما توی چارت دلار میایم نگاه میکنیم. مثلا طلا به دلار، نمیریم طلا رو به بیت کوین نگاه کنیم. هست چارتش ولی زیاد طرفداری نداره. خب تو این قسمت نزدیک 35% طلا ریزش میکنه. کم نیستش. خب واقعا کم نیستش. فکر کن از لحاظ فاندامنتالی دلار باید ریزشی بشه و طلا باید بره بالا، ولی چون بیشتر مارکت دنیا داره وارونه عمل میکنه. هدف آمریکا همین بود. اینجوری آمریکا چون پول زیادی داره به هیچ عنوان نمیتونه وقتی آسیب ببینه، مثل دوران کرونا، یعنی سال بعدم میرسیم بهش، موقع کرونا اومد پول چاپ کرد. نه اصلاحی میکنم، موقع کرونا اومد نرخ بهره رو برد بالا، داد به مردم. پول نرخ بهره رو داد به مردم آمریکا. این باعث شد که مردم پول نداشته باشن. اینجا هم نرخ بهره رو برد بالا. پول زیاد چاپ نمیکنه آمریکا، معمولا نرخ بهره رو میبره بالا، پول نرخ بهره رو میده مردم برای خرج و اینجور چیزا. کلا خرج میکنه. نرخ بهره هم هر سری بیشتر میشه دیگه. خب باید یه نرخ بهره رو میبره بالاتر، یه اوراق جدید میده برای اینکه اوراق قبلی رو بده. یعنی خودش رو هر سری بدهکارتر میکنه. قدرتش هم همینطوری بیشتر میشه با اینکه بدهکارتر میشه. خب مردم بهش اعتماد دارن دیگه، میخرن. 3% تورمش. ولی این تو همه کشورها صدق نمیکنه. مثلا مردم ایران خیلی تمایل دارن برن ترکیه سرمایه گذاری کنن روی لیر. تعجب میکنن. در حالی که مثلا 80% تورم داره، 40% سود بانکی. منطق خودشونه، به هر حال خودشون میدونن. همیشه باید ببینی پولی که سودی قرار کنی چقدر ضرر واقعی میکنه. اصلا ارزش پولی که داری رو در نظر نگیر. همیشه ارزش سودت رو به دلار حساب کن، بعد دلار رو بیا تورمش رو کم کن. خب دلار هم تورم داره. 10 سال پیش تا الان تقریبا ارزش دلار فکر کنم 30% اینا کم شده. سالی 3% تورم داره. دوباره این تورم هم مرکب میشه وقتی پولت تکون نمیخوره. خب دلار حدوداً میانگین سالانه 3% تورم داره. سال 2012 یادم نمیاد چی شد. میدونم 2011 بود. 2012 یادم نمیاد چی شد. اینجا یادم نمیاد واقعش. یادم نمیاد. ولی خب سال 2022 که کرونا اومد، خب اوضاع جهان بد شد دیگه. آمریکا اومد نرخ بهره آورد، پولشو داد مردم و همین دلیل ارزش دلار رفت بالا. مردم هم طلاشون رو میفروختن. البته این مورد هم هست. مردم هم طلاشون رو میفروختن چون که پول نیاز بودن. یعنی تو بحران معمولی ارزش طلا میره بالا، ولی تو اوج بحران، وقتی بحران خیلی شدید میشه، مردم میخوان دارایشون رو بفروشن که خرج کنن، غذا بخورن. وقتی اوج بحرانه مردم طلاشون رو میفروشن. باید چی بخرن باش؟ به چی باید بفروشنش؟ به دلار. خب چی میره بالا وقتی طلا فروخته بشه برای خرجشون؟ ارزش دلار میره بالا. وگرنه کاری که آمریکا کرده ارزش پولش رو کم کرد، ولی مردم چون نیاز داشتن دلار خریدن، طلاشون رو فروختن، دلار خریدن. یه مقدار شاید سخت باشه چون مثالش تو جامعه ما زیاد نیستش. مثلا تو جامعه ما پیش نیومده که یک نفر خونش رو مصادره کنه بانک برای اینکه ارزش وثیقش کم شده. ببین تو کل دنیا کشورهایی که تورمشون زیاد نیست، مثلا 3%،
چیزی که میذاری وثیقه وقتی ارزشش کمتر از یه حدی بشه میان وثیقه رو اجرا میکنن، میفروشن. حدودا 30% مونده به اون قیمت میان وثیقه رو اجرا میکنن. حتی تو دیفای هم تو بخوای بری اتریوم تو بذاری تتر قرض بگیری یا تو فیوچرز، اینا که لیکوید میشن، میشنیدی میگن طرف لیکوید شده؟ اینا که لیکوید میشن در اصل 30 تا 50%، بعضی وقتا 60% مونده به اون قیمتی که بخواد واقعا صفر بشه، صرافی لیکویدش میکنه، معامله رو میبنده به زور، پولت هم دیگه رفته، هزینه بستن معاملات شده، هزینه ریسکی یه دفعه بازار بریزه شده، در حالی که بازار اصلا ریزشی نبوده در اون حد. بعضیا فکر میکنن حالا اینو باز میکنیم لیکوید میشه، فوقش حد ضرر باید بذاری که معاملات لیکوید نشه. به هیچ عنوان نباید لیکوید بشی، به هیچ عنوان باید حد ضرر بذاری، حتما. اگه زیاد هم معامله باز کنی وقتی بذاری روی کراس، اون وقت میتونه برات بهتر باشه. اگه خیلی مثلا حدود معاملات زیادی داشته باشی و توی ارزهای درست حسابی مثل بیت کوین یا اتریوم، وگرنه میم کوین ها و اینجور چیزا چون ریزشای یه دفعه داره، بعضی وقتا همون ایزوله به نفعته. بعداً بهش میرسیم تو بحث خودش. و موقع کرونا هم که تموم شد، طلا دوباره رشدشو شروع کرد که تا الان شده که $4000. خب بعضیا میگن حدودا مثلا شاید 14% حتی تا 30% هم بیاد پایین. ولی خب روند طلا روند سعودی، چون که آمریکا تورم داره، مگه اینکه بیاد نرخ بهره رو ببره بالا دوباره، یا یه اتفاق بدی بیفته دوباره نرخ بهره هم ببره بالا، خیلی ببره بالا، بریزه شدید بریزه اون. ولی کلا مردم وقتی میخوان سود یا ضرر کنن یه چیزی رو پیش خرید یا پیش فروش میکنن، وگرنه قیمت واقعی نباید اینقدر بالا یا اینقدر پایین باشه، چون که مردم حاضرن پولشون زودتر، سازمان ها مردم زودتر به دست بیارن، بالاتر از قیمت بخرن یا پایینتر از قیمت بفروشن. مثلا وقتی ارزش یه سهامی 90% ریزش میکنه، خود اون شرکت رو با فروشی حداقل 100% سود کردی. خب ولی چرا 90% میاد پایین؟ چون که مردم پول نیازن تا شرکت بخواد منهدم بشه و بیان خرید و فروش. منهدم که نمیشه شرکت، چون سالم شرکت، یعنی سوددهی رو داره، ولی داره زیر ارزش واقعی معامله میشه. خب اون شرکت از لحاظ افرادی که به دید بلند مدتن توی شرایط اضطراری خریدش میتونه مناسب باشه. به این جور تحلیل‌ها میگن تحلیل فاندامنتال. ولی تحلیل تکنیکال چطوریه؟ تحلیل تکنیکال به عنوان مثال میاد این خطو میذاره، یه ناحیه‌ای در اصل خط نیست، این که همه میگن حمایت و مقاومت، در اصل یه ناحیه هستش. خب این یه ناحیه‌ایه که فروشنده ها حضور دارن. خب این فروشنده ها این قیمت میخوان بفروشن، سودشون رو بزنن جیب، میاد این نقطه برمیگرده، میاد این نقطه برمیگرده، میاد این نقطه، یه ناحیه است. خب نمیتونی دقیقاً بگی کجاه، ولی هر سری زور خریدار بیشتر میشه تو ناحیه، نمیتونی بگی تو یه خط، واقعا این یه ناحیه میشه در اصل. خب بعضی وقتا این اتفاق نمیفته. کلا اون آموزشایی که تو اینستاگرام و این کلا نمیدونم این آموزش میدن یا نه، زیاد نمیدونم، ولی اینجور چیزا رو زیاد نمیخواد دقیق حساب کنی. کلا این چیزا یه ناحیه حساب میشه، تو که نمیتونی دقیقاً بدونی این نقطه میخواد بریزه یا این نقطه میخواد بره بالا. همه چیز برمیگرده آمار و احتمال. باید بتونی روانتو کنترل کنی که ضرر هم کنی به این خیالت نباشه. خب ببین این نقطه هر کس بود از لحاظ اصولی استاندارد بود خرید کنه، حد ضرر بذاره و ضرر میشه. خب و یه چیز فکتیه که الان این نقطه ناحیه خریده دیگه، زده شکوندش. کلوزش هم مهم البته، چون این شادو شده، آموزششو گذاشتم. برای همین میگم بعضیا بذار اول کلوز بخوره. ولی خب اگه کلوز بخوره تو باید ناحیه بزرگتری بذاری برای حد ضررت، اگه نره بالا. این میگن شکست، ترید با شکست. مثلا اینجا که کلوز میخوره
بیان میذارن زیر اون کندل یا زیر کف قبلی. این کار رو میکنن که مثلا 11% ریسک کنه. معمولا تو بازار اثبات بدید خیلی بلند مدت این کار میکنن، در عوض 100% مثلا 90%، 1-9 میشه. ولی خب اونی که این کار رو معمولا میکنه در بازی به این بلندی، معمولا یا صرافیان یا کارگزاریان یا نهنگای خیلی بزرگن، چون که اینا با طلاشون مثلا نمیان طلا خالی بذارن اینجا، اینا ازش سود میبرن. میان تو که میری کارگزاری معامله میکنی، کارمزد میبره معامله تو. خب اونا که نمیخوان توی یه نقطه یه دفعه بفروشنش، یواش یواش میفروشن. مثل دیفای. ولی تو کارگزاری هست بهش میگن بازارساز. آموزشاشو بعدا میرسه. من فقط میخواستم این مقدار آشنات کنم با بازار و این تاریخچه رو با هم ببینیم تا الان که چطوری بوده، که بدونی هر چیزی ارزش نداره زندگی تو براش خراب کنی. خب اگه تو بخوای همه نقاط رو بگیری و همیشه سود کنی که نمیشه. همیشه اصلا احتمال نیست. تو ترید با شکست 30% مواقع پیروز میشی. خب اصلا نزدیک 50 هم نیست، 30% مواقع، ولی سودی که میبری خیلی زیاده. تو وقتی انتظار داری 10% ریسک کنی 90% ببری، خب قطعاً باید احتمال باختت هم باشه. من همین مثلا میگن 20-30% مثلا اونی که شکست ترید میکنه سود میتونه بره. اینو باید تو تست بک به دست بیاری، باید چارت تو ببری گذشته و تست کنی. خب البته که این تایم فریم هفتگیه. تو فارکس یا توی کریپتو یا بخوای فیوچرز اونجور چیزا کار کنی، فیوچرز برای دید بلند مدت تره. خب مثلا فیوچرز برای دید یک هفته معامله و نگهداری، 3 روز، 1 هفته، نه اینکه هر روز باز کنی ببندی. کارمزد توی کریپتو به شدت بالاه و شکست توی کریپتو بیشتر جواب میده. اسکلپ توی فارکس، اسکلپ و شکست هم باید یه ویدیو کامل در موردش بسازم. اسکلپ اونیه که توی این رنجا میاد معامله میکنه، شکست اونیه که میاد اینجا میخره به دید بلند مدت. مثلا وقتی این کلوز داد میاد میخره زیر کندل قبلی برای سود بیتون. قطعی نیست، میدونی چی میگم؟ هیچ چیزی قطعی نیست، فقط هم توی روندی کار میکنه. ولی اسکلپر توی هر روندی سود میکنه. خب ولی اون شکست تریدر همیشه سودو نداره. چیزایی هستش که من خودم شکست ترید میکنم ولی خب اونجوری که میگن نیست، باور کن. مثلا در حد 20-30% وین ریتت شاید باشه، ولی آر خیلی بالاتری میگیری، سود خیلی بیشتری میبری و توی چند تا صرافی حساب داشته باشی، پول کمتری میخواد درگیر کنی، مدیریت سرمایه بهتری باید داشته باشی. آموزش خیلی زیادی داره، واقعا نمیشه تو یه جلسه گفتش. فقط می‌خواستم با بازار آشنا بشی. خلاص مثلا این هنوز اصلاح نداد و تو اینطوری این ناحیه جمع بشه وقتی شکست داره بالا. ببینی اینجوری اگه شکست اون وقت داره بالا. شکست ریدرها اینطوری معمولا کار میکنن، نه اینکه مثلا همینو مستقیم رفت بالا. نه، خیلی از مواقع اینطوری مستقیم میره بالا نمیتونن بگیرنش. خب این آموزش امروز بود، اسم پلیلیست نمیخواد. این آموزش میذارم تاریخچه بازارهای مالی در چاه. خب خیلی خوشحال شدم این ویدیو تا اینجا دیدی. لایک و کامنت فراموش نشه. لطفا ما رو حمایت کن، سابسکرایب کن، کامنت بذار. خیلی خوشحال شدم ویدیو رو تا اینجا دیدی و درود دیگر. بدرود. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.